باشه شاید کوتاه باشه یکم، نه اونقدر همه اونو میپوشن. اینطور نیست. نه تنها من، ببین تو هم میپوشی، هیچ اتفاقی نمیافته. اما وقتی من میپوشم انگار یه بحران بین‌المللیه. برادر بیشعورم جلوی کمد یه ساعت وایساد و احمقانه تنی شلوار رو پیدا کرد. من اونو برای نماز سالگرد پدر بزرگم خریدم. باورت میشه؟ اما چه اتفاقی افتاد؟ مجبور شدم بپوشمش. اما من این لباس رو با خودم بردم تو پارکینگ، اونجا عوض کردم. از اونجا که خیلی خوش شانسم تو پارکینگ اون پسره رو دیدم. وای ببخشید دارم احمق میشم منم. وقتی عصبانی یا غمگینم مثل بیگناه حرف میزنم. نه بابا، گفتی داداش بیشعورم. منم یه داداش دارم همین جوریه. از صبح هی بهم گیر داده برم این لباسو عوض کنم ولی گوش نمیدم که هی گیر میده. واقعا؟ آره. آقای دنیس از دور که نگاش میکنی شبیه بیشعورا نیست، اما خب ظاهر هر کسی میتونه با باطنش فرق کنه.